بالاخره بعد از کش و قوس‌های فراوون زندگی رضا رویگری و همسرش اتفاقات عجیبی افتاد و بعد از بردن آقای بازیگر به خانه سالمندان توسط همسرش حالا خبری منتشر شده که اصرار همسر آقای بازیگر به طلاق رو به وضوح نشون میده. سلام دوستان، به کانال باید بدانیم خیلی خوش اومدید. در این برنامه به حواشی زندگی رضا رویگری و طلاق جنجالی این بازیگر از همسرش میپردازیم. اما قبلش ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما با خبر بشید. رضا رویگری بازیگر با سابقه و جذاب ایرانیه که علل خصوص بعد از بازی در نقش کیان در سریال پرمخاطب مختارنامه بسیار محبوب تر از قبل شد. اما رضا رویگری در چند سال اخیر که حال وخیمی داشته و در بستر بیماری بود از دایره توجهات خارج شد و حتی مدتی کسی خبری از رضا رویگری نمی گرفت و به گفته خودش برای کرایه خونش هم مونده بود. بعد از اینکه مریضی سخت گریبانگیر آقای رضا رویگری شد دیگر پیشنهاد کاری نداشت و اوضاع مالیش هم بسیار ناجور شد. تا اینکه مدتی پیش انتشار ویدیویی در آسایشگاه از آقای بازیگر همه توجهات دوباره به سمت او رفت. همه چیز از ویدیویی که رضا رویگری در آسایشگاه کهریزک با حالتی غمناک در فضای مجازی پخش شد شروع شد. هرچند که ازدواج این هنرمند با همسرش با اختلاف سنی بیش از 40 سال خودش حاشیه زیادی به راه انداخته بود، اما این ویدیو باعث شد سیل هجمه ها و اعتراضات به همسر آقای بازیگر بیش از پیش بیشتر بشه، تا جایی که حتی کار به جایی کشید که شرط عجیب تاجر معروف برای در اختیار قرار دادن خانه 150 متری به رضا رویگری هم نبودن همسرش بود. حالا که بعد از چند روز از این اتفاقات همسر رضا رویگری در آسایشگاه کهریزک دیده شد و سعی کرد از خودش در مقابل این حرفا واکنش نشون بده، در مصاحبه گفته گلایه این نیست. حتما نباید هنرمندامون و عزیزانمون سر از بهشت زهرا و جاهایی در بیارن که تازه به این فکر باشیم که واقعا واقعی باشه و عملی براشون یه کاری بکنیم. آقای رویگری یه هنرمند انقلابی و مردمی بوده. درسته اون موقع که پرکار بوده و جوانتر بوده کوتاهی از سمت خودش بوده و میتونسته اندوختگی بیشتری برای این سنش در نظر میگرفته که به این شرایط دوچار نشه، اما میشه به این هم نگاه کرد که ایشون تمام زندگیشو وقف هنر این مملکت کرده و اگه که الان توی این وضعیت هستن باید یه کمک و فکری براشون بشه. اما خبرنگار باشگاه خبرنگاران جوان در ویدیویی درباره وضعیت رضا رویگری گفته بود. ویدیویی از رضا رویگری هنرمند کشورمون منتشر شد که خیلی ها رو متأثر و ناراحت کرد. با مدیران کهریزک صحبت کردم. اونها اعلام کردند طی 10 روز پیش رضا رویگری رو به این مرکز آوردند و خود همسر ایشون آقای رضا رویگری رو به آسایشگاه میبره و اونجا اعلام میکنند برای حفظ آرامش آقای رضای عزیز فعلا مصاحبه و گفتگویی با رسانه ها نداشته باشه. مدیر روابط عمومی آسایشگاه کهریزک هم گفته بنا به اظهار نظر همسر رضا رویگری پیش از اینکه ایشون در کهریزک نگهداری بشن در بیمارستان بستری بود که پزشکان توصیه کردند ایشون باید در مرکزی که امکانات توانبخشی و فیزیوتراپی در اونجا وجود داره اسکان داده بشن و بنا به مقتضیات و شرایط خانوادگی و اجتماعی ایشون از کهریزک درخواست شد که کمک و همراهی کنند و آسایشگاه با این خانواده همراهی میکنند و طی 1 هفته گذشته این کارها صورت گرفت. به گفته یه همسرش و بنابر تاکید پزشک معالج آقای رویگری امکان نگهداریش در منزل به دلیل پاره‌ای مشکلات و اختلالات جسمی به هیچ وجه وجود نداشت و با مساعدت و همکاری پزشک به آسایشگاه کهریزک و در شرایط مطلوب منتقل شد. همچنین بعد از انتشار این ویدیو برخی از چهره‌های شناخته شده سینما و تلویزیون به عیادت رضا رویگری در آسایشگاه کهریزک رفتند که در این دیدار قول فراهم کردن یک آپارتمان و همینطور پرستاری تمام وقت برای آقای بازیگر به وی داده شد. در ویدیویی که از این دیدار منتشر شده علیرام نورایی و حضور اینترنتی پرویز پرستویی و شهربانو منصوریان و چندی دیگر دیده می شد. اما تارا کریمی
همسر رضا رویگری به قضاوت‌هایی که علیه اون به دلیل اختلاف سنی 43 ساله با همسرش شد گلایه‌های زیادی داره. از او پرسیده شد به خاطر پول یا شهرت این بازیگر معروف همسر ایشون شدی یا حرفای دیگه. او در پاسخ به صحبت‌های مجری از سختی‌های زندگیش گفت. او گفت از این قضاوت‌ها ناراحت میشه. حتی با رضا درمیون میذاره و رضا رویگری هم میگه که اونها تو رو نمیشناسن و از دور تو رو تماشا میکنن و این اختلاف سنی رو میبینن و حق دارن. حالا اما خبری منتشر شد که همسر رضا رویگری درخواست طلاق داده و بعد از حواشی زیاد بالاخره با دریافت تمام مهریش از آقای بازیگر با تمام ادعاهایی که نسبت به علاقه و عشق به آقای بازیگر داشته از اون جدا شده. تارا کریمی، مدل و بازیگر ایرانی، در سال 1368 در شیراز به دنیا آمد و در زمینه مدلینگ فعالیت داشته و اکنون نیز وارد عرصه بازیگری هم شده. او مدتی در عرصه مدلینگ فعالیت می‌کرد و به تازگی در نمایش حسن کچل با همسرش همبازی هم شده بود. او در 23 سالگی در سال 1392 با رضا رویگری بازیگر و خواننده ایرانی ازدواج کرد. نکته مهم این ازدواج اختلاف سنی 43 ساله‌ای بود که این زوج با هم داشتند. اما برخلاف این اختلاف سنی زیاد، اونها زندگی عاشقانه و خوبی رو کنار هم می‌گذروندند و بسیار خوشحال بودند. تارا کریمی درباره نحوه ازدواج و مخالفت پدرش گفته بود: پدرم مخالف بود و حتی خواهر بزرگم مدام به من میگفت چه اتفاقی افتاده، تو که برنامه دیگه برای زندگی داشتی و نمیخواستی ازدواج کنی. اما به هر حال این اتفاق افتاد. خیلی ها میگفتند رضا جای پدرته و از این ازدواج حذر کن، ولی حرف مردم برام مهم نبود. من اصلا ایشون رو به عنوان بازیگر نمیشناختم و هیچ کاری از ایشون ندیده بودم. زمانی که من با رضا ازدواج کردم تنها با یک حلقه ازدواج کردیم. رضا یک خونه داشت که اون هم بابت اینکه پسرش به خاطر عدم پرداخت مهریه به زندان نیفته فروخت. حتی خونه‌ای که در اون ساکن هستیم اجاره‌ایه. به گفته خودش پیش از ازدواج با رضا رویگری در خارج کشور در رشته مکاترونیک تحصیل کرده بود و در حال حاضر به طراحی لباس مشغوله. تارا کریمی و رضا رویگری در سال 91 با همدیگه آشنا میشن. ایشون درباره نحوه آشناییش با آقای بازیگر گفته: در افتتاحیه یک برنامه در شیراز که آقای رویگری به عنوان مهمان برنامه دعوت شده بود، من به اتفاق دوستم که مسئول میزبانی مهمانها بود برای استقبال به فرودگاه رفتیم. اولین بار ایشون رو اونجا دیدم و چند روزی که شیراز بودند با هم آشنا شدیم. در نهایت بعد از یک سال با وجود مخالفت شدید خانواده‌ام با هم ازدواج کردیم. قبل از آشنایی در سال 91 من اصلا آقای رویگری رو به عنوان بازیگر نمیشناختم و کاری از ایشون به خاطر حضورم در خارج از کشور ندیده بودم. رضا رویگری اولین بار با فرشته میر هاشمی که دارای مدرک فوق لیسانس رشته شهرسازی و دکترای روانشناسی از کالیفرنیا بود ازدواج کرد. آقای بازیگر در مصاحبه‌ای درباره مراقبت‌های همسر خودش در دوران بیماریش گفته: تارا تنها کسی بود که در این سالها با من بود و همه جوره از من مراقبت کرد و همراه هم بود. واقعا نمیدونم چطور از اون تشکر کنم. همسرم از لحاظ روانی همیشه حامی من بوده و با صبوری پا به پای من اومده. خب دوستان عزیز، ممنونیم که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر میخواید از آخرین ویدیوهای ما با خبر بشید، ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله یک کنارش رو هم بزنید. تا برنامه بعد، خدا نگهدارتون.